سلام، یک ایژوکیشنل ویدیو است. من ایزی که است استودنت از ما سوال پرسانده و ما کوشش نمی که است و جواب بدم. البته ما کوشش نمی جواب ساده باشه، لیکن چرا که مقصدی ویدیو است که کیوریاسیتی من ذهن از نوای کریتیکال تینکینگ وای ذهن کم پراخشنه. از خاطر ویدیو میتونه کم لنگتی باشه و کوشش منم که اگرچه ساده باشه لیکن چرا که سبجکت مو پهلا منم باز اکسپکت از که است میتونه دیتیل باشه. خب موری طرفی سوالی هانیه که است اول سوال که از ما پرسان کرده. اول سوال را کوش نزوات که است طرف جواب شما ده. هلو، ما هانیه زهرا هستم. ما در اسکول کیفی های اسکول پوینته میخوانم. ما 6 کلاس هستم. ما 11 years old هستم و ما پیشم است که why the sky is blue. خب شما سوال را شنیدین. سوال زو است که چرا آسمان نیلی است. برای اینکه که ما جواب از نار بدم اول ما میخوایم چندنا فوتو که است نشو بدم که تعلق شی قدم زی سوال از ناست. آنیا ما میخوایم شما را چندنا فوتو شما ول توخن پیش از اینکه ما مطلب جواب بدم کم حوصله کنین، چرا که ویدیو میتونه لنگتی باشه، چرا که سوال شما این دیپت است تعلق از او که است دیگه لازمینه که مطلب شما ول ندفع سرشم خلاص شونه، چرا که 6 گرید ما در مد نظر خمیرم شما میتونه ویدیو بار بار توخن تاکي برایشم چیزاش نه برایشم که است جواب شما واضح شونه. اگر برایشم مسئله بود بعضم اگر سوال داشتین ما در خدمت شما هستم. بعضم که است این یک پیکچر است از سنسیت دیگه منی ازی که است پارچی اسکای است در بالتو منی اسکای متر که شما گفتین اسکای بلویه، لیکن آور که است منیش آور کم سفیده، لیکن بس نزدیکی سورج که در غروب میشه طبعا سورج شما میگن گرد بر تو که است اسکای بلو نیه بلکه اسکای که است اینج که است کم یلویش کم اورنج کلر که است منیش داره. خب ما مورد دیگه فوتو که است اینی پیکچر دیگه است که منی ازی سنسیت شده، مطلب سورج که است پس ایکو غروب شده سورج معلوم نمیشه، لیکن آور که است منی زو آورا مختلف کلره بعضی اینج که است این تا که مو طرف تا تو کنی یلویش است، باز اینج که است ریدیش که است کلر است، باز پینکش است، از بعد که است اونا دارک گری، باز اون آسمانم که پس پشت است ایتر لایت اسکای بلو نیه بلکه کم دارک بلو است. باز بال چی اگر تو کنی کم مو بلویش که است کم منی دارک چیزا رفته منی دارک گری که است رفته. خب مقصدی پیکچری است که در ذهن بیل که آسمان صرف یک کلر نداره، کلر زو دیپند نه دبلی سن لایت که است اگر سن تبالی غروب نشد که است دیگه کلر داره، فول غروب که میشه دیگه کلر داره، نه صرف آسمان بلکه آورم که است قچ کلر خور چنج نه دیگه متد در ذهن بیل تعلق است. اینی آسمان است که کلیر است، فول کلیر آسمان که منیش آور نیه منیش که است شما میگن که کلری بلو است، لیکن در طرف تاش که است لایت بلو و زمین طرف که تو طرفی بال موری که است کلرش که است کلر بلو کلر بلوش کلر که است کم در دیپتش فرق نه. اور در انگلیسی مومگی که است شیدی کلر حساب کنم. ما میخواستم که یک ترم دیگه استعمال کنم، گفتم بس ترمینولوژیش که است کم این دیپت میشه بازم زی خاطر میگم صرف شیدی کلر شد تو کنی شیداش که است چنج نه حتی که دمنی فول آسمان کی بلو است. خو این یک فوتوی دیگه است منیزی که است آورم است بعد از بارش است دیگه اینچ که است یا که سورج درو طلوع میشه تازه که سن رایز میشه یا که مطلب سنسیت میشه سن که سورج که درو غروب میشه اگر روتیم که بارش کنه نرمالی که است مو یک خاص انگل که سورج داشته باشه منیز که است مو رینبو میگرنی تو مطلب اینچ که است دبل رینبو مو میگرنی رینبو روشنی که مختلف چیزا داره مختلف شیدی چیزا که است لا کلرز داره، یعنی از بال که است مو که بینگانی بال کم ریدیش باز منیزو که است کم اورنج کلر یلو است، باز از وقت که است لایت گرین باز د تاکی مو بینگانی کم وایلت کلر مستقر مطابی پیکچر اگر تو کم کٹا کنی منیش تو کنی نه. خب در ذهن تو باشه ما از خاطر زیر نشان دادم که هر تیم که بارش میشه فوراً از بارش که است شما که است چیزر نمیگرنین رینبو نمیگرنین. رینبو که است دیپند در ولی ازی که مطلب سن لایت که است سورج در کدام جای آسمان است خاص انگل در کار داره بریزو. خب چرا در کار داره
دیگه برای کس مو پریزم را کس ماش من شو دو یک دنه پریزم است ده بالگر شما پینگن از منی زو که لایت که ماده همین نارمال لایت که مو میگرنی توخ مختلف کلر بدر کده امی کلر کست بالکل سیم کلر است که شما کست ده منی رینبو کلر کست وش کدن. خب اینالی تمام ازی فوتوار که ماش مور نشود من میخوایم دوباره کست بیرون چای که منیشی پریزم است چای که مطلب منیز کست رینبو است که دستمان جور شده چای که مطلب صاف آسمان است چای که مطلب او تایم سن سیت او است که سورج غروب شده او تایم سن سیت که تابال سورج فول غروب نشده دیگه تمام از نار که مومنش توخ کنی یک چیز است که مطلب می کلر وریشن که دمنی آسمان میگنیم که آسمان کلر شی چینج میشه اورا کلر شی چینج میشه اونا تمام شی دیپند بله چیز مونه بله سورج کسته بله سنلایت کسته بله روشنایی روز کسته یا اگر مومن پریزم که توخ کدی او هم کسته دیپند کده دبله لایت کسته یعنی لایت منی پریزم موره از پریزم کسته مختلف کلر بدرنه. خب منی همی قصد فوتور که وش کدم قصد که گب زدم منی یک چیز دیج باشه که تعلقی کلری آسمان ده چیز بود ده لایت بود وزنالی که به ریز مو بخانه که برایز که مو بفهمی چرا آسمان بلویه برایزو کست مو باید پراپرتیزی لایت را به خبر باشه. خب دیگه نالی ما کسته برای لایت کسته ما ویکیپیدیا موری. خب از خاطر ازی که ویکیپیدیا کسته منیشی کسته لازمینه که تمام انفرمیشن که اینجا باشه صحیح باشه چرکی اپدیت شده مورا چرکی هر کس کی مطلب درباره سبجکت خبر و کسته ما کوشش نلکایی کنه دیگه چرک ټاپیکا مسلسل اپډیټ میشه لیکن منیزی کسته چند خوبی داره یا خوبی درسته که منیزی کسته کم سے کم بیسیک انفرمیشن تو ملاوم شه دیگه دا آخرش کسته شما را رفرنس ملاوم شه که شما میتونین رفرنس هایی زور کسته چک کنین. خب دیگه ما ریکمند منم که شما کسته بورن توکن کافی لینکتی آرتیکل لازمینه که یک دفعه باین بار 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 پرو مرخو میتونین شما بخوان چر لرنینگ ایج وقتی استاپ نمیشه دیگه او آخرش کسته رفرنس داره بز منی رفرنس کسته شما کلیک کنین و شما موگه سورس سایز کسته کجای بزم زو خاط ایتر شما انفرمیشن رو کسته چیزا میتونین ویریفای میتونین بس دیگه کسته برای زو دمزو تاپیک که شما میخوانین علاوه زو تو رو مگه ریلیتد تاپیک هم کسته بس لازمینه که تو هر تاپیک بخوانی هر تاپیک که تو منیش انترست داری تو میتونی کسته کلیک کنی تو رو ببره دمانی ریلیتد تاپیک ها کسته. یک وجه ما میخوایم از استعمال منم دیوم ریزن که ما شما ریکمندم که بله زیباین بخوانین خودون چون کسته وجهش است که لازمینه که تو انگلیش یاد داشته باشی یعنی سایت بار شکر موتوخ کنی منیزی کسته تو میتونی همی ویکیپیدیا اگر تو د انگلیش نفهمیدی تو میتونی تو اردو توخ کنی توخ اینجا د سایت کسته اردو مستمنیشی لیکن اگر اردوش نکدی توخ اینجا است که 153 مور کسته یعنی دمانی تقریبا 160 زبان کسته تو میتونی بعض ارتیکلار کسته بخوانی بعضیش ترجمه شی کم زبانه بعضی زیاد است خلاصه چرکی ساینس سبجکت است منی زیاد انما تم اگر منیش کلیک کنم توخ منیش کسته اینجا اردو مست سجشن کسته تو منی هر مختلف زبانه اگر تو اردو نمیتونی تو میتونی منی فارسی بخوانی توخ اینجا کسته منی فارسی حتی که منی عربی ترک مصری پنجابی مصری مختلف زبان دیگه هر زبان که تو خبر باشی منیم زو زبان کسته تو آرتیکل کسته خوانده میتونی. خب ما پس بله لایت مایم بله تاپیک کس بله تاپیک پرو بدر نشنی چرا تعلقی کلری آسمان کسته قد لایت است بریزو کسته ما پریزم را کسته ما می ویکیپیدیا کسته چیزا داره یک دنه خوب ریزه انیمیشن داره دیگه اینی خودی پریزم است اینی کسته وایت که منگرنی لایت است لایت که مو استعمال منی توخ لایت کسته مو نرمالی خیال نی که یک هی کلر داره وایت است لیکن وقت که از منی پریزم تیر میشه توخ او کسته مختلف تایپی ویوز کسته بدار میشه که هر ویوز از خودتو یک خاص کلر داره این کلر که شما در منیزی که طور میشه مو میگه ویزیبل لایت نه صرف کسته ویزیبل لایت است بلکه او ترم لایت است که او کسته مو نمیگرنه یعنی چمایز مو نمیگرنه لیکن او کسته وجود داره یعنی علی مثلا امیر که مو انیمیشن توخ کنی بالنا لایت کسته او کسته کلر شی ریڈ است بزمو کسته کلر رینبو بالکل بس کلر کسته چینج میشه آخری کلر که مو د تامینگرنی او کسته د فارسی مو بنفشه میگه یا کسته وایلت میگه بس از وایلت کدام تا ویوز است خو
که مطلب ما بگی لایت اگر ویوز و لایت اردوش یک چیزه خو اگر ما بگی لایت از وایلت کسته هم زیاد است که ما میگه الترا وایلت کسته از رید کدام کسته بال است که ما میگه انفرا رید کسته انفرا مطلب یعنی تا الترا مطلب بال کسته خب منیزی کسته چرا مختلف ویوز داره اگر مثلا قد شما میتر بنیزی انیمیشن که تو منی رید کسته تو ویو لنث کسته کمتر کټه مطلب در وقت که ما مطلب کټره ما میخوایم کسته یک مثال بریزی بدم فرض کو کی गाड़ियार कस्ता अगर बहुत मिसाल च भी अगर हर वेव रमो बगी कस्ता बराबर ही ठहराई गाड़ी हिसाब कनी चर के वेव कस्ता मूव मुना मो बगी गाड़ी हम जरिए ठहराई मूव मुना मो बगी ठहराई गाड़ी रगर तो कनी बाजी गाड़िया कस्ता ठहराई कट्टा है गाड़ी की कट्टा है ठहराई हम कट्टा कट्टा है बाजी गाड़िया कस्ता ठहरी कस्ता रेज है बजनाली ठहरी गाड़ी की रेज है او کسته میتونه فول تست چکر مخره برای امزو که فاصله چه زکنه و بعد یک بلوک سایکل بگیره فول تست چکر مخره تا کی تر وزو تایر که کټه باشه وزو باید سلو همو قز چیزا کم تایم میگیره مطلب اگر مو چیزا تو کنی دیگه حساب کنو که لنگت تایر را مو میتونه کی اگر حساب کنو ویو لنگت بگی دیگه اون متر لایت هم کسته خود تو مختلف حساب کنو که سایزی تایرز کسته داره خو هم ویو لنگت تو حساب کنو که تایر کسته خو دیگه ریڈ کسته تایرش کٹا ہے حساب کو چیزا کسته وایلیٹ کلر کسته او کسته لایٹ کسته ریزه خو منیزی که مو آسمان گب زدی تو آسمان کسته بلو کلر کسته دو غول ریڈ اورنج یلو گرین این کسته بلو خو هر چیزا که مو مینگرنی مطلب شسته یعنی لایت کسته که مختلف کلر در بز موچر آسمان بلو میگرنی از خاطر ازی که آسمان کسته از مختلف گیس کسته جور شده و مثل که مثلا منیزو اکسیژن است منیزو نایتروژن است خب بز علاوه زو کسته دیگه گیس هم است لیکن منیزو کسته مثلا کاربن دی اکساید یک اسپکت کسته علاوه زو کسته واتر ویپرز هم است یعنی بخارای آب هم کسته دمنیش است یعنی آور کسته بخاری آب است دیگه همزو خاطر کسته وقتی که هر لایت که شما منگرنی او امو لایت است امو ویو لنگت است خو امو ویو لنگت یا امو ویوز است امو کلر ویوز است که او کسته چکار میشه ریفلکت میشه دیگهش کسته ابزورب میشه خو یعنی اگر تو مو آسمان منگرنی که او بلو است مطلب از او است که red wavelength اورنج یلو گرین وایلیت کسته اینا کسته تامش ابزورب شده صرف بلوش کسته ریفلکت شده خب وقتی که مو سنسیت میشه منیزو که مو میگرنی آسمان کم ریدیش است مطلب شسته که دیگه بلو دیگه کلرز کسته ابزورب شده ریدر کسته ریفلکت منه خب دیگه اینی مطلب جواب است تو میتونه همین ختم شونه که آسمان کلرش کسته دیپند دبلی لایت وای که دبلی آسمان کسته چی تایپی چیز است چی تایپی گیس است بخاری آورم کسته مو منی گیس کسته حساب منی خو دیگه اگر آوری بود مثلا وقت که آوره مطلب شسته که بخاری آونج کسته فول زیاد است مطلب منیزی آسمان کسته بس اون خاطر کلر زو چنج میشه آور کی نبود بس مطلب منیزو کسته فول کلیر اسکای بود مطلب منیزو مو نارمل دمنی هوا کی مالیکولز است امونا است بس لایت کسته و خاص ویولنگت کسته اون ابزار منه دیگهش کسته ریفلکت نه خو جواب شو امین کسته خلاص شد لیکن ما میخوایم کسته اگر تو اینترستید بودی ما مقصد متر که شروع ویدیو گفتم مقصد ویدیو از ما است که تو را مجبور کنم که شما سوچ کنین مزید کسته درباره ازی کسته لایت کسته سبجکت صرف د کلر اسکای لیمیتد نیه بلکه آدم کسته امی که ما گفتم که لایت از مختلف ویولنگت جور شده امور کسته مو استعمال کده مختلف تایپ دیوایس ها کسته جور کده امی که مثلا اگر تو کمپیوتر خ استعمال نی بلکه کمپیوتر تو منی تو مو کمپیوتر کسته صرف از یک طرف لایت و چیز میدی بجلی میدی کسته بجلی کسته هم کسته رنگ لایت و کسته چیز داره امی تر ویولنگت کسته داره خب باز امور کسته از کمپیوتر است تو چکار نه امور کسته در صورت آوازم جور منه مطلب آوازم ویولنگت تو مطلب من کمپیوتر تو آواز گوش میتنی باز من کمپیوتر تو فوتو تو میتنی مطلب فوتور که تو منی از خود مختلف کلر داره یا ویدیو که تو منی منیش کسته هم آواز داره هم فوتو داره که فوتو موو منه اونا کسته از خود مختلف کلر داره مطلب است که کمپیوتر تو ماشینه که همو
لایت یا بجلی که تو شرمیدی او کسته ویولنگ تر کسته مختلف ویولنگ تر کنترل کده تر نشون میده. خب مطلب یعنی کسته طاقت شسته نه صرف کسته مو لایت را کسته یا بجلی را کسته ویولنگ شر کسته مو استعمال کده کمپیوتر جور کده فون جور کده نمیز خاطر ما خواهیم شمور کسته نشو بودم یک کلوب چیزا کسته. خب مثلا ماز بله رادیو مورم ویولنگ تی رادیو کسته متر کی مو ویولنگ تشمور کسته نشو دادم وایت چیزار کسته کی بازیاش کٹه بازیاش ریزه رادیو کسته ویولنگ که بسیار تر کٹه سایز کسته بازم خاطر کسته فول تا دور فاصله را کسته تیر منه همزو خاطر برای زو کسته مو وقتی که میخوای رادیو رو گوش کنی اگر توش کده باشی تاورز موبایل روش کده دیگه نیش کسته فوتوش کسته ماشمور نشو میدم. خو تو اند برای زو کسته کٹه کمبا میزنه بس بله سر کمباوش کده اینا را کسته مو انتینا مگی مختلف انتینا بزرو مگر وش کده باشی کوشش نکی ای انتینا ها را کسته بله کوده چرکی کو بلندیه چرک رادیو ویوز کسته بیخ کٹه بازو کسته فول دور تا دور سفر نه بس برای که رادیو ویوز رو بگیره اینا کسته انتر تاور کسته ملیشی انتینا میزنه بس بله امزی انتینا توخ ده یک جای کسته یک خو سایزش مختلفه شیبهش مختلفه توخ مختلف تایپی چیز هسته این بله امزی کسته مختلف رادیو استیشنز د منیزی کسته که هر رادیو استیشن از خودتو مختلف ویولنگ دارم زو خاطر اگر روش کده واشی که رادیو مردم استعمال کده سایتش کسته دن بٹن داره مردم ریزی چینل بدلی کنه ور کسته شور میده چکر میده مقصد چکر است که تو مختلف ویولنگ تر کسته تو اونه رادیو هم کسته صرف یک ویو نیه رادیو هم کسته فول متر که لایت مختلف ویولنگ داره همونطور مختلف ویولنگ داره همزو خاطر کسته تو وقتی که چینل بدلینی هر چینل کسته از خود خو مختلف ویولنگ تر کسته او کسته میگره این انتینا ها کسته برای زو است دیگه مو کسته لایت کسته استعمال کردی برای که رادیو کنی سیل فون رو استعمال کنی تی وی بگیری دیگه برای زو کسته استعمال نی رادیو ویو کسته خو نه صرف کسته یعنی مطلب یعنی یک تنه دیاگرام دیگه شمور نشون میده رادیو شنده وقتی که تو گوش نیمگه اف ام AM نه کسته توخ هر کدامش کسته از خود خوب مختلف ویولنگ داره کسته خب بعد ویولنگ شم کسته منش کسته مختلف استرنگت کسته منش داره دیگه ما نمیخوایم من دیتیل برم خالی میخوایم تو بگم که چطور استعمال میتن اگر تو در فیوچر میخواستی بخانی برای لایت بخانی تو میخوای من انجینیرینگ بایی من ساینس بایی تو کسته تعلق کسته همیشه قد مختلف ویوزا کسته تو استعمال نونه منی نه صرف کسته تو منی لیب خم استعمال ما مثلا یک مثال بدم تو ما کسته چرکی درباره سنگا میخوانم درباره راکس میخوانم ما کسته استعمال اونم لایت را مثلا اور کسته مومگی تین سیکشن مثلا نه اگر تو سنگ را میگیری سنگ کسته فول که منش لایت تیر نمیشه نرمالی کسته بلکه سنگ مختلف کلر داره همونطور که مطلب آسمان ما گفتی بلوه وزو کسته ریفلکت نه لیکن لایت از منش تیر نمیشه مطلب ترانسپیرنت نه همونطور که شیشه روش کده از این طرف مو طرف شیر توغ مونه بس برای امزو که مو مطلب توغ کنی که سنگ از چی تایپ مینرالز جور شده مو کسته فول کٹ نشیر فول بریک مونه امزو خاطر رو مگه تین سیکشن کسته بس امزو خاطر کسته وقتی که فول بریک کدو قص بریک که فول رنگه شیشه و رزمانش لایت تیر شد بزرگ موتای مایکروسکوپ میلی مکسته توغ منه اینی کسته یک دنه پتروگرافیک مایکروسکوپ پتروگرافیک مطلب تر چیزا مایکروسکوپ که منیز کسته مو سنگار توغ منیزو کسته خو دیگه نال توغ ما تر نشو میده مختلف سنگار که وقتی قص فول بریک کده که ازمانش لایت تیر کده توغ ازمانش چی مختلف کلرها کسته میدن باشه اینا کسته یعنی اونوش کسته پیشنش گرانایت بود این مطلب چمو خود توغ میتنه همین نارمال سنگه چقدر مختلف کلر دارم تر که آسمان کلرش چینج شد سنگاروش نی مطلب منش کسته کلرایش کسته بدلی میشه دیپند که کدام ویولنگ تر ابزارب مونه کدام ویولنگ تر کسته و ریفلکت مونه خب نه صرف کسته مو تین سیکشن بلکه مو کسته لایت کسته مو استعمال مونی برای چیزا کسته برای ازی که مطلب مو توخ کنی سنگا یا مطلب هر آبجکت که گرد برد از موسته اونا از کدام مالکیول جور شده از کدام ایتم جور شده مثال طور پر اینج کسته اینی یک اکسره خو اکسره می ترک معرفتم تو بجلی رو می دختی از بجلی کسته کمپیوتر تو یک تا ماشینه یا مطلب سیل فون تو تر ماشینه که ورد آواز بدلی میتنه ده پکچر بدلی میتنه تو خیلی مطلب
یک دانه اکسری منیزو کسته یک دانه توب شیر کسته نشون میده مطلب البته کم گینه کسته او کسته ریز جورنه مطلب میتر که مو بجلی را که بلب را که لایت منیش مایو بجلیش داغم شه دیگه اینی کسته متر یک دانه اکسری خود بجلی داره باز اکسری تو از منی جان آدم کسته قزر ویو لنگ چه ریزه که از منی جان تو تیرم شه توخ وانه کسته ایمیجیز کسته جور منه وقتی که تو پیش دکتر موری برای کسته برای استخانه را میگرن تو خیلی دیستار کسته منیش کسته چیزا کدن استخانه تور کسته منیش نشون میده چیزا نه صرف برای زو استعمال میتونی بلکه من برای زیم استعمال میتونی که آسمان توخ کنی نه که منی آسمان کدام تایپی مینرالز است دیگه مو صرف میتونی انسکت را کسته توخ کنی اینج که یک تن اگزمپل میده که نه کسته درباره چیزا کسته توخ منه اسکای تو امی اکسریر کسته استعمال کرده اینجا یک دانه انسکت را کسته برایش استعمال کرده دیگه مقصدی از ما چیزه مقصد از ما میه که می چیزا کسته مختلف استعمالا کسته برایش داره که نه صرف منیزو تو میتونی رادیو کنی تی وی کنی سیتلایت استعمال کنی اکسری کنی تین سیکشن کنی یعنی تو میتونی منیزو ایٹمز شتوخ کنی که میتونی مالکیول توخ کنی میتونی کٹه چیزا رنگیستو غور توخ کنی میتونی قدزو آسمان توخ کنی میتونی قدزو رادیو جوړ کنی میتونی قدز سیل فون جوړ کنی حتی که تو میتونی منیزو کسته برای سامانی خانه استعمال کنی نال مثلا مایکروویو یعنی کسته یک دنه مایکروویو که مو استعمال برای که نان گرم کنی یم کسته یک ویو لنگ لایت را کسته دمونیشی استعمال کرده بزامو مایکروویو را توخ نه کسته استعمال کرده पूरा यूनिवर्स एनी में पे यूनिवर्स खो कस के यूनिवर्स कस कट्टा है मुखची मुना मिंगरना लेकिन मनीज कस्ता लाइट कस्ता में तना वेवलेंथ की फुल रेजर साइज फुल था दूर ट्रेवल में तना वजापा समादा में तना चीज़ा कस्ता मु वेवलेंथ की दस मु मेर साउट कस्ता मु गिरफ्ता एनालाइज कदा पूरा यूनिवर्स कस्ता मैप में तना आलान की ची मजमुना मिंगरना दबनीज़ कस्ता लेकिन लाइट वेव्स के मायर कस्ता मौजूद कस्ता इस्तेमाल में तने दिगा खुलासा में मुख्तलिफ डिवाइस आए तो इस्तेमाल में तने बरे रेडार इस्तेमाल में तने मॉडर्न की जाज रा मोरा एक जाए दिगा जाए जाज कद ज़मीन कम्युनिकेट मना या ड्रोन रखे कस्ता बरे इस्तेमाल मनी दिगा इन कज़र कस की मॉडर्न टेक्नोलॉजी मोमिंग करने मसलन जाज रेडियो मशीन की तो मनीषी खाना गरम मनी कस्ता डिश कस्ता तो मनीष तो मनी द मनीष कस्ता इन तो खंज एक दन स्पीड गन रख कस्ता इस्तेमाल कदा दिगा माँ में खास में एक चीज़ दिगा कस्ता तो निशो बिदम दिगा खोइश कस्ता कम कॉम्प्लेक्स मुशा दिगा माँ कस्ता में खास तो वापस तो बोले पिक्चर बाय में एक चीज़ दिगा कस्ता मनीष निशो बिदम रिसेंटली कस्ता मर्दमा कस्ता नाजोर शदत कस्ता कोविड دیگه اگر تو وش که دواشی که چیزامونه مردم که مای از دور فاصله کسته تمپریچری مردم کسته توونه یعنی جانی خود از مون کسته می گرمی که من جان تو که گرمی خود از این کسته یک تایپی ویوز است خود از این یک تایپ لایت هی است دیگه از منیزو کسته ور مو کسته انفراریدم که من تو خونی دیوایس کسته تو از منیزو که مای دیوایس کسته سنسر در اور کیچ منه تو هونه که تمپریچری آدم بغیر از کشر دسته تو تمپریچر از دور کسته چک میتونه منی رپورتا کسته بالکل از دور هی مردمار اسکین نم تو که مردمان تیز تیرم شد بولش پورا باڈی شرکست اسکین یک جای جان تو گرم یک جای جان تو یخه پورا تمپریچر از دور کسته از برو کسته چک میتونه خب ما منچ کسته استاپ منم کامیالم کسته کافی لینک تشته خلاصه گبی ترسته که آسمان چرب بلویه خب آسمان از خاطر از بلویه که लाइट कस्ते एक ब्लू मुख्तलिफ वेवलेंथ दरा दिगा वेवलेंथ तर कस्ते वो एब्जॉर्ब मना सिर्फ हम ब्लू कलर कस्ते उचकारना और कस्ते रिफ्लेक्ट मना बस स्काई के वक्त की मोमगी मतलब शस्ता की मुख्तलिफ टाइप गैस की दबली गिरद बर्द मोस तामीर ही कस्ते मो बेसिकली कस्ते स्काई मोगी वक्त की मोज मनी ज़मीन की बरो दरमशी मतलब az मोस्ता की उनजी वर मोमगी खला या स्पेस बजूंज कस्ता गैसा कस्ता फुल मकदार कस्ता थिन नोशा या तब तकरीबन पास जाए कस्ता बिल्कुल गैसियत नहीं है खातिर मो कस्ता उनजी नफस कश्ता ना मैदानी खो मो स्काई के मोमगे मतलब शस्ता की वो एरिया की मनेशी गैसिस अस्ता वो गैस कस्ता कदम वेवलेंथ रे एब्जॉर्ब मना कदम लाइट रे कस्ता रिफ्लेक्ट मना वीडियो कम दूरदराज शद
لیکن با وجود از او کسته ما در نظر از ما صحیح است که طور کسته میتونی بار بار توق کنی. خیر یک سیش توق کنی 1 منیت 2 منیت یا اگر گوجهش کامپلکس بود باز کسته از مو کسته پرسان میتونی. خب امیدنم که کم چون یاد گرفته باشی از این کسته. تشکر.